قصه جوانی جورا جان باید دانی با دختر عاشق شدن این کاری پهلوانی گفتگو با تلفن رس شده است بر عاشقان بر کس عاشق شدیم و او را محقول شدیم از برای عاشقی در غم و اندوه شدیم میده میده گپ زدیم گپکایی نق زدیم دخترک دل بیافتی جایی و خوری کافتی برای یافتنی من خوب نقشه های ساختی همه کارا آغاز شد شناسایی پیدا شد در وقت شناسایی کنایی ها میا شد دخترک نامو چیای و علم گفت ملیکه ایتا نگاهش کردم چشمش سوی تاریکی خود به خود فکر کردم از او خود مدور کردم آخر آمد به پیشم عاشقی مجبور کردم رخسارهاش یا گوشای بریده تار موشا خودکش پسان کرده مرا سرگردان کرده چشمکاشا بیتره دخترک ما پای کرده با دقت نگاه کردم دختری کبوتره ملیکه گفت به عالم چرا این تن خاموشی به تو مگم ای گید چی سیر رو میپوشی یک بچه خالصم در امنیت پالیسم آرزو و حبس هایم به تگی خاک رفت است دنیا وفا ندارد با کی وفاگی کرده است بدی گذشتی روزها زی دنیا رفت حلیمه دیگر کسی نخواهد زی غم پر است دل من چی روز آمد بر سرم کجا شدی همسرم غمی دنیا کشیدم با گریه پیسرم چی ها میگی ای گید پوشکته بر سرت گیر با تو یک سخن دارم با جانم دوست میدارم ملیکه بین چی ها کرد در دامی خود اجا کرد کارهای عاشقی شد از همه خوب بجا کرد با راهی شیطانگری یگیت از کار آزاد کرد نقشه های ملیکه همراهی نو چلیکه فروخ این است اتنا چیز خواهد همانا با فرمانی اتنا می کشد پهلوانا از قفای کار شود نباید تسلیم شود نجیب گمان دارد یگید باور ندارد مرا گوش کن ای یگید پوشکت در سرت گیر اتنا این ملیکه همراهی نو چلیکه با فرمانی نو هر خوش علی مرا تو چرکش چی ها میگی سردارم از این گپ ها بلزارم مرا بر حالم گذار با آنها کار دارم فروخ اول تو گپ زن بیا در جانم نزن بگو کی اثر دارد با تو چی کارو دارد با تو میگم کبوتر تو را که فرمان دارد خلدو نبیر میترسد از ترس او میلرزد همه سر و اسراره با پورگی او گپ زد یک با یک او دستگیر کرد پانچه را از تیر کرد در ماشینش نشسته نوهنگوش را فکر کرد در آفیسی نوهنگوش پاسباناش یگید کش با حالی زاری خسته در پیشکش نشسته نوهنگوش گفت تو کیستی چرا اینجا می ایستی با تو حساب دارم با کس کار ندارم یگید غمی دیگر خود در راهی خود فریب خود از روی بے پروایی بطو که بسر خود از جایش خیز خندیده نوهنگوش را ندیده با قهر و غضب آمد از قفایش دویده نقشه هایش برباد رفت نوهنگوش بر قفا رفت از قفای نوهنگوش گروهی پالیسا رفت بجا شد در مسرکه در درونی تنکه نجیبه من دو بگفت ببین افتی خنوکه او را به محبس برد برو صابون بخرد ببین حالی خود شد بشوید از تو رو شد نوهنگوش ترمه شد دلم کمه آرام شد نوشتنی این شعر چند روز و چند ماه شد تماشا کنه دوام شد دوامی سریه ها شد گوش کنه تاجیکی شد نمیفهمه ترکی شد استودیا هم صدا برایت کنم دعا هر صدای دل تو هم صدای دل
ما. این شعر بود از دل و جان برای یار و دوستان، کسی خواهد گوش کند پارچه از حامیان. دوام دارد این قصه گل باشد در کیسه، طاهر شعر نویسه آینده پالیسه. مؤلفی این سرود بر شما میگه درود، سلامت باشد یاران با قصه